نفس نمیکشه. سلمان جان، مادرت فوت کرد. آبجی بانو نباید بلند میکردی آبجی بانو. نباید پیشم میرفتی آبجی. سلمان آبجی بانو من رفت. سلمان چی شده؟ آبجی بانو ماما آبجیم رفت. چی شده؟ ماما چی شده؟ باز کن. ماما چی کار کردی باش؟ ما که اینجا نبودیم ببینیم. از پلا افتاد پایین. ما از کجا بدونیم چی شده؟ نباید این کارو بکنیم مامان. من جز شما کسی تو این دنیا ندارم. باشین مامان، لطفاً مامان. آبجی بانو چی کار کردی؟ یتیم شدم آبجی یتیم شدم. سلمان بیا مامانتو ببریم بیمارستان. سلمان مادرت چی شده؟ رومینا جان خودتو کنترل کن. خالت دیگه نمیتونه بلند شه. دیگه بیدار نمیشه. نباید اینطوری منو بکنی مامان بیدار شد.